لوکیشن سرچ کن توی گوشیت شیرکوه. داره توی زعفرانی. ترافیک صد رو جمع کردیم. دیگه خیلی حالا فقط دماوند دوباره. دماوند یکم داریم. ورزشی خیلی مزخرف بود و علاقه وافری هم به شطرنج داشت. شطرنجش هم تو مایه‌های تواناییش در بحث کردن. من شطرنج زیاد بازی می‌کردم.
فاصله بگیری صداشون میاد. واقعا به بعد سرباز نورش مهم نیست جان. باید اینا تا صبح این برنامه رو دارم. تازه داشت چیز میگم ستل خب از اونجایی که دیگه شب خوردیم یه بخشی از مسیر دیگه خیلی تاریک بود و اومدیم کمپمون رو برقرار کردیم. بارون خوبی هم گرفته و تا صبح که بیشتر تا فردا ظهر ادامه داره، حالا شدتش کم و زیاد میشه. بچه‌ها این چادر نارنجیه برای هر کی هست کفشش داره خیس میشه. چادر نارنجیه برای کیه؟ کفشش داره خیس میشه. هیچی حل شد. حالا خوبی اینجا اینه که اونقدر قطرات بارون نمیاد رو حالا خودمون چادر، مخصوصا اینجایی که من چادرامو دادم پوشش گیاهی مناسبی داره و به راحتی قطره های بارون نمیریزن. البته که جمع میشن با هم دیگه، یه سری قطرات بزرگ رو تشکیل میدن بعد فرود میان. هوا هم عالی، اصلا گرم نیست، اصلا سرد نیست. میخواست نیش بزنه دیگه سوسک نمیشد. این تأثیری نداره. اگه به چیه؟ فلش خودت خودت میشی؟ پایین خوشگل‌تر میشه. برعکسش کنی. تأثیری اگه تو مستندتون جفتگیری حلزون میخواید ببین یه سری دارم خیلی نابلی باشن گفتیم. نه رفت من دیدمش رفت. مگه سوسک نبود؟ چرا؟
خب ساعت نزدیک به 6 صبح و میگی فکر کنم خوابم. البته شب نمینا فکر کنم بیدارم، چون که کلا سرخیزن. دیشبم که زودتر از بقیه خوابیدن. البته از خیلی وقته که خیلی وقت نه 5 صبح هست که بیدارم و هی داشتم تلاش میکردم که چادر بیام بیرون. چی میگه آن آقای هیزم شکن؟ جان چی میگه؟ از صبح که چه عرض کنم، فکر کنم از ساعت 4 اینا هشون داره اینجا چوب میشونه. سلام، صبح بخیر. وقت شما بخیر، خسته نباشید. اشکال نداره که فیلم میگیرم. میگم فیلم میگیرم اشکال نداره که. یکم بره نشون ندی. نه شما رو نشون نمیدم. ولی؟ نه شما رو نشون نمیدم. نه بره یهو نه کسی دل تلویزیون دل نشون ندی. نه از کجا داشتی بودی؟ تهران. برادر بزرگ بچه محل. زنده باشی. ای بالاتر تلویزیون دل نشون ندی. نه برای خودم دارم میگیرم. برای خودم دارم میگیرم. از جنگل. دیشب اینجا بودی؟ بله. همین جلو؟ همونجا. رفیق داری؟ بله. چند نفری؟ 9 نفر. همه مردین؟ نه. خانم های هست؟ بله. برادری بزرگی ماسی بچه محلی رئیسی که زنده باشه. رئیسی که کشتی ما کشتیم خودش مرد. ما کاری باش نداشتیم. ای اونم که کشت مثل ملکه بود دیگه، بشر بود، ملائکه نبود. آره دیگه آره. حالا متوجه شدی چی گفت؟ بله درست میگی شما. بله پس دیشب هم جلو بودیم. بله بابا اونی که کشت مثل ملکه بشر بود، ملائکه نبود. بله درسته. ملکه آدم بود. دست من چیزی بر نمیاد آقا دکتر. شما ممکنه که کرگزران باشه، دست من چیزی بر نمیاد. قبلا تشریف آوردی؟ جان؟ قبلا تشریف آوردی؟ قبلا اینجا نه ولی جاهای دیگه. یعنی لفور تشریف آوردی؟ لفور بله. مازندران. اما این منطقه به نام لفور. من اصالتا مازندرانی ام خودم. کجا؟ تقریبا چمستان. بچه محلی. بله دیگه. اونی که گوش بشه الان بخواد کجا یکی رو بگیرن. این کشور رو نصف کردن داداش بزرگوار من. نصف به چین فروختن، ما رو دادن به روسیه. گوشت پوست ما رو بردن خالد تجملات تهیه کردن. ما بیخیالیم حاجی. ترتیب ارتشی کارمند بود، گفت که کشور فروخته. بله کشور فروخته. مزاحم کارتون نمیشم. نه زنده باشی. من یه زنده باشی. یه قدمی بزنم میام پیشتون باز. بله تا بعد از اون میمونیم ولی اگه بارون نگیره. بله زنده باشی.
پرسیدم چوبا رو برای چی میخواین؟ خب چون گاز نداریم باید هیزم جمع بکنیم. پرسیدم گفتم هستین یه 2 ساعتی هست اینجا هستین؟ گفتش که بله. دیگه یه ذره هم بحثا رو داشت سمت جاهای عجیب و غریب که نه، هی میگفتش که آره مملکت رو دادن رفت و چیزی به خود ما ندادن و اینا که دیگه من گفتم دیگه خب برم دیگه. و گفت پس صبحونه اینجا هستین؟ گفتم بله. گفت پس ایشالله صبحونه رو مهمون شماییم. گفتم بله. طرفدارای دکتر محمود احمدی نژاد هم بودن، گفتن اگر دکتر احمدی نژاد باشه خوبه. محیط شما بهتر است یا محیط ما؟ محیط شما؟ بهتر است؟ بله. محیط ما چیه؟ همش ساختمون و ماشین و دود و آها، پس از لحاظ طبیعت هوا اینجا بهتر. بله اینجا بهشته.
همین درخته؟ ماری چی نداره؟ نه. خسته نباشی. کمک میخوای؟ کمک میخوای؟ آره دیگه خیلی نباید چقدر قرض داشته. خیلی بانمک. خیلی عجیب راه میره. واقعا خوشحالم که مجبور نیستم این راه برم. ولی خیلی زود میرسه. راحتی تو دست راحتم. خب مرسی. فکرم باید این بری کنم ولی دستمو از این برگردیم دوباره. آفرین. مرسی. که سخت بود. چقدر عجیب راه. خیلی احمقه. خیلی بامزه. تو هم برو خب. بیا میخوایی از اینجا دور رو نگاه کنیم؟ آره میشه برگردیم و آقای سوسکی یه طرف این سنگ رو باز کنیم. که شیشه می‌زنه.
شیشه من نفهمیدم. هم میخوای آب این نره تو اون؟ آها طوری اسپاگتی تور دیگه. ببخشید. اوکیه دمت گرم. این تنه ها رو میگفتا. مورد مصرف ما زیادی بزرگه. کتیبه است خشن. این ولی درخت های خیلی خوبی دارن اینجا به نسبت ورسک. من تو جنگلایی که رفتم واقعا چی کم نداره. این دقیقاً یه ذره الان شلوغ شده. تایپ درخت های لاویجه. مثلا اون خیلی خوشگله. نه خیلی زیادی انبوهی که نشه از توش رد شد، نه خیلی کچله که مثلا حال نکنه. بعد درختای قدیمیه، همه کف کلفته. اینور موزی هم زیاد نبود. صدای آدم میاد از پایین. میدونی چیه پایین؟ فکر کنم چیزه ماهیان رفتن پایین. یه ذره هم از نمیدونم. آره دیدم.
خیلی زیاده. آره الان زیادتر شد، اصلا معلومه که از پایین میاد. این چه درخت خوبیه. خیلی باحاله. من تا الان همچین چیزی ندیده بودم. خیلی باحاله. فکر کن این شبیه یه تاب رویایی میمونه. فکر کن از اونها تاب درست کنی آویزون شی. خیلی باحاله. ببین اینجا چقدر خوبه. نگاه کن درخت و کف سبز و اینجا کندو هم میزنم. بعید نیست. اون صدا خیلی زیاده. حالا یه چیز خاصی اون پایینه که اینقدر جمعن. چون دیدم اینی که داشت رو ندیدم ولی تو مسیر که داریم از اون کندوهای انسانی منظورته؟ اون که خاره خب بعید نیست. 10 تا 20 تا جعبه کندو. آره دیدیم. چرا؟ مثلا اینجا اون معلومه که هیزم جمع کرده یکی برای خودش. استفادهش پول نیست. نه خیلی هم پوکه. حتی ممکنه هیزم‌هایی باشه که معیار ممکنه چون ببین نگاه کن روش خیلی قارچ و اینا هست. اینو ببین اصلا دیگه همش قارچه. اونو ببین انگار درخت رو بغل کرده.
مارمولکه رو دید چه سرعتی داشت. چه بوی پونه ای میاد. اینجا فقط ریسکش یه ذره زیاده برای برداشتن، چون دام و اینا. آره آره خب ولی قشنگ بوی پونه داره. خیلی زیاده. نگاه میکنی همه جا هست دیگه. اینه دیگه. اصلا خیلیه. نه همین درسته دیگه. ولی اینجا بذاره دور همه اونجا هم دوباره 3 تا 4 تا خیلی زیاده. اصلا این چوبا رو نکن لای این. آره اصلا یه چیزای عجیبی آدم. دوباره از این درخت ها خیلی باحاله اینا. بعد اینا آفت حساب میشن. آره دیگه. جالبه که گزنه نداره اصلا. آره اینجا یه چیزی هست. چیه؟ نه درخته. از گیل ولی کاله هنوز. آروم. آره اصلا فکرم دیوار کشیدن. خیلی خفنه. ببین تیغ داره اینا. عجب چیزیه شاهین. خیلی خفنه.
دو تا درخت. آره 2 تا درخته. ببین اون سفیده رو اون زیر ببین قارچه. اوه اوه آره عجب قارچیه. نه قارچه اون. من یه ذره میترسم جلو برم چون با شلوارکم یاد نکن از توی این دوباره گیاه در اومده. ترکیده ها. آره رسما ترکیده. منفجر شده. یه چیز تو همین مایه ها بوده اون درختی که افتاده اونجا افتاده بود. آره 2 تا هم بوده. چند تا درخت بوده؟ خیلی باحاله.